امشب در 24 مجتبی خامنه‌ای در پیامی منتسب به او درباره تفاهم‌نامه ایران و آمریکا گفته به خاطر پزشکیان قبول کرده اما نظر دیگری داشته. The Iranians for the second night in a row did not shoot at any ships in the Strait of Hormuz so far. They are honoring their end of the commitment. و معاون ترامپ هم میگه واشنگتن همچنان اهرم‌های فشار به تهران رو در اختیار داره. واکنش‌ها در آمریکا به تفاهم‌نامه تهران و واشنگتن. اتحاد علیه ایران هسته‌ای میگه تفاهم‌نامه مبهمه و اهرم فشار آمریکا رو تضعیف میکنه. تلاش نتانیاهو برای اثرگذاری بر توافق نهایی با جمهوری اسلامی. نخست وزیر اسرائیل به ترامپ گفته خروج اسرائیل از جنوب لبنان مشروط به ملاحظات امنیتیه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال، این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال، در ایران و سراسر جهان خبری فوری داریم. کمی پیشتر مجتبی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی در پیامی درباره تفاهم‌نامه با آمریکا گفته در این باره نظر دیگری داشته. مجتبی خامنه‌ای گفته به دلیل تعهدی که مسعود پزشکیان به عنوان رئیس جمهور و رئیس شورای عالی امنیت ملی به او داده و مسئولیتش رو قبول کرده اجازه امضای این تفاهم‌نامه رو داده. خامنه‌ای گفته پزشکیان همچنین به او گفته اگر طرف آمریکایی بخواد زیاده خواهی کنه زیر بار نمیره. به گفته رهبر جمهوری اسلامی مذاکرات حضوری که در آینده برقرار میشه به معنی پذیرش نظر به گفته او دشمن نخواهد بود. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، خیلی شبیه ادبیات پدرش هست موقعی که موقعیت‌های این چنینی رو مینداخت به گردن رئیس جمهور که اگر موفقیت آمیز بود اعتبارش رو بگیره، اگر شکست خورد بگه که من که گفته بودم. با سلام به شما آقای فرهزاد و بینندگان محترم شما. دقیقاً کاملا درست می‌فرمایید. در واقع اگر چیزی رو از علی خامنه‌ای یاد گرفتند یا در واقع چیزی از اون نظام قبلی در بین این باقی مانده های جمهوری اسلامی همچنان وجود داره، همین شیوه بازی است، یعنی یکی به میخ زدن یکی به نعل زدن، و اینکه این موضوع رو از همین الان برای جانشین علی خامنه‌ای هم تثبیت بکنن که او اگرچه در واقع حرف اول و آخر رو میزنه اما هیچ مسئولیتی نداره. این حالتی بود که ما درباره علی خامنه‌ای در تقریبا همه موارد دیدیم. او در مورد همه چیز نظر نهایی رو میداد، به قول خودشون فصل الخطاب بود، اما در هیچ موردی مطلقاً هیچ گونه مسئولیتی رو نمیپذیرفت. در این حال جدا از مسئله پذیرش مسئولیت که شما هم بهش اشاره کردید، نکته دیگری هم وجود داره، در واقع ایجاد نوعی تعادل یا بالانس بین نیروهای مختلف در قدرت در جمهوری اسلامی است. خب این که مجتبی خامنه‌ای حالا با همه تردیدهایی که در مورد سلامت او، حضور فعال و مؤثر او در فرآیندهای تصمیم گیری وجود داره، حتی اگر فرض رو بر این بگذاریم که آنچه که پیامی که داده شده واقعا نوشته اوست و نظر واقعی او رو داره منعکس میکنه، باید این رو در نظر داشت. وقتی که او صحبت از این میکنه که علل اصول نظر دیگری داشته، خب این نظر کجا و چه زمانی مطرح شده؟ در تمام زمان بعد از آتش بس از 19 فروردین مجتبی خامنه‌ای درباره مذاکرات صحبت نکرده. گروه‌های مخالفی هستند که در این مدت مخصوصا بعد از امضای یادداشت تفاهم انتقادهای تندی رو متوجه شخص عراقچی و محمد باقر قالیباف کردند. اتفاقا کمترین حمله رو به مسعود پزشکیان کردند که طبیعی هم است، برای اینکه او مطلقاً نقشی در این مذاکرات نداشته، اما الان مسئولیت متوجه او شده، با اینکه همه میدونن که باقر قالیباف هست که در واقع رئیس تیم مذاکره کننده هست. او بود که اومد اعلام پیروزی کرد برای جمهوری اسلامی در مصاحبه تلویزیونی پس از امضای یادداشت تفاهم، اما میبینیم که الان گفته میشه که مسئولیت همه اینها بر عهده مسعود پزشکیان هست که شاید کمتر از هر کسی دیگری عملاً در فرایند مذاکرات و تعیین شروط و شرایط نقش داشته. بنابراین میبینیم اون نقش رو که علی خامنه‌ای ایفا میکرد امروز مجتبی خامنه‌ای میخواد ایفا بکنه. میگه نظر دیگری داشته، معنیش طبیعتاً این هست که مخالف صلح بوده
بیشتر شبیه مواضعی که جبهه پایداری در این روزها مطرح کرده. بنابراین اون مسیر رو باز میگذاره، از این بر مسئولیت رو هم از خودش سلب میکنه، به عهده کسی میاندازه که عملا نقشی در تصمیم گیری ها نداره، برای اینکه خودشون رو محافظت بکنن، نه تنها اینجا از در واقع مجتبی خامنه‌ای بلکه از محمد باقر قالیباف هم به نوعی داره حمایت و حفاظت میشه. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو. تفاهمنامه آمریکا و جمهوری اسلامی بعد از 40 روز جنگ و ماه‌ها تنش با امضای از راه دور دونالد ترامپ، مسعود پزشکیان و شهباز شریف نخست وزیر پاکستان رسمیت یافت. قرار طرفین در سوئیس درباره نحوه اجرای این توافق گفتگو کنند. همزمان ساعتی پیش فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام اعلام کرده محاصره دریایی بنادر و مناطق ساحلی ایران رو لغو کرده. با این حال سنتکام تاکید کرده ناوهای آمریکایی همچنان در منطقه باقی میمونند تا بر اجرای کامل توافق و پایبندی طرفین به اون نظارت کنند. بریم به بورگنشتوک همراه با خبرنگارانمون احمد صمدی و مهران عباسیان، جایی که قرار هست فردا هیئت ایرانی با هیئت آمریکایی اولین مذاکرات رو شروع بکنن. احمد، با تو شروع میکنم. چه داره میگذره اونجا؟ چه انتظار داریم در مورد مذاکرات سیاسی ایران و آمریکا؟ فردا الان دارن آماده میشن، یعنی تا همین حدود نیم ساعت پیش هم خودروهای دیپلماتیک محل برگزاری هتلی که پیش بینی شده برای این دیدار و گفتگوها مدام میرفتن میمدن، لوجستیک میکردن، وسایلشون رو میبردن. پلیس هم از اینکه به اون منطقه هتل وارد بشیم دیگه اونجا کنترل های امنیتی رو آغاز کرده. حتی دیدم که از نیروهای ارتش و خب تجهیزاتی که آورده بودن هم اونجا بود و در واقع برقرار هست همچنان و دارن آماده میکنن که این نشست رو برگزار بکنن و طبیعتاً دیپلمات ها هم احتمالاً پشت پرده دارن کاراشون انجام میدن با توجه به اینکه سوئیس هم رسما اعلام کرد که این نشست برگزار خواهد شد. اما امروز و دقایقی پیش برخی منابع گفتن که این نشست و این دیدار قرار از فردا آغاز بشه و حتی قرار هستش که رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم بپیونده و بلافاصله بعد شروع کنن، چون آقای ونس اعلام کرده امروز که از روز پنجشنبه، یعنی همین امروز، اون بازه زمانی 60 روزه که تعیین کرده بودن برای این گفتگوها برسن قابل تمدید هم هست شروع شده و طبیعتاً باید آغاز بشه. البته یه نکته وجود داشت. امروز آقای جید ونس کنفرانس خبری که داشت در اونجا گفت قرار است آخر هفته برم، یه ذره با شک و تردید صحبت کرد، ولی اونطور که ما میشنویم اینجا و از مقامات دولتی و این دیدار قرار هستش که برگزار بشه و آقای ونس هم دیدیم که خیلی محکم صحبت کرد قبل از اینکه نشست جمهوری اسلامی اگر به تعهدات زیر توافق عمل نکنه طبیعتاً پولی به اونها داده نخواهد شد. آقای ونس میگه 100 تا 200 میلیارد دلار دارایی‌های ایران هست که میتونیم در اختیارشون بذاریم، ولی باید به تعهداتشون عمل کنن و خب در ادامه فشارهای خودمون رو داریم. و در خصوص یک نکته دیگه هم که بهش اشاره کرد و در روزهای گذشته ما ندیدیم مقامات آمریکایی صحبت کنن، بحث موشک‌ها بود و گفت در پایان این توافق جمهوری اسلامی موشک‌هایی که بخواد جهان رو تهدید بکنه نخواهد داشت. به نظر میاد که ما از همین الان داریم وارد چالش میشیم و از فردا به وقت اروپای مرکزی ما شاهد این خواهیم بود که اتفاقات جذابی میتونه که برای مخاطبین ما به وجود بیاد و ما حتما در هم برنامه خودت و هم در بخش‌های خبری ایران اینترنشنال اینها رو پوشش خواهیم داد. مهران، در مورد خود محل مذاکرات هم یکم به ما بیشتر بگو، چون اول قرار بود ژنو باشه، بعد بردن الان به این بورگنشتوک در حومه زوریخ. چه اهمیتی داره اون جغرافیا؟ چرا اونجا؟ چه پیشینه‌ای داره؟ خب فرد شاید برای عراقچی ژنو و مذاکرات در ژنو خاطره خوبی از این نداشته باشه، چون قبل از یکی دو هفته قبل اینکه اسرائیل و آمریکا به جمهوری اسلامی حمله کنن، خب در ژنو مذاکرات بود در خونه سفیر عمان در واقع در ژنو و بعد از اون حمله شد. حتی اون موقع عراقچی میگفت خیلی خوب داره پیش میره. اما اینجا پشت سر من دریاچه لورسن و پشت اون کوههایی که دارید میبینید در واقع منطقه بورگنشتوک، یک منطقه 60 هکتاری که متعلق به قطری ها
هتل‌های زیادی داره، رستوران‌های خیلی لوکسی داره. همه هتل‌ها بالای 5 ستاره هستن و بسیاری گرونن. خیلی از سوئیسی‌ها، رسانه‌های سوئیسی به این اشاره کرده بودن که مخصوص این محل، مخصوص در واقع هنرپیشه‌های هالیوودی، باید بگم که یکی از فیلم‌های معروف جیمز باند هم همینجا فیلم برداری شده. خب از نظر حفاظتی خیلی اشاره کرده بودن که خیلی راحت میتونن اونجا رو کنترل کنن. امروز ما اونجا دیدیم 500 متر مونده به هتل پلیس اونجا رو بسته بود و نمیذاش هیچ ماشینی وارد بشه. باید بگم به جز هتل اصلی که در واقع قراره این نشست اونجا انجام بشه، هتل‌های دیگه هم خالی هست و فعلا برای 2-3 روز مسافری قبول نکردن. باید بگم هتل‌ها قیمتاش از $1500 حدوداً شروع میشه تا بالا اتاقای از $20,000 و $25,000. هتلی که قراره این نشست در اون برگزار بشه رستوران ایرانی هم داره با منوی در واقع سرسام آور. خب خیلی از مذاکرات هم همین در همین منطقه بورگنوشتوک برگزار شده. مذاکراتی مانند اجلاس اوکراین که 2024 بود، جلسه صلح قبرس یا سودان، اما هیچ کدومش تا حالا به نتیجه نرسیده. یعنی خیلی نشست موفقیت آمیزی برای صلح در این منطقه نبوده. حالا باید منتظر موند ببینیم آیا فردا این نشست برگزار میشه یا نه. خیلی از خبرنگارهایی هم که اونجا بودن همین آشفتگی رو داشتن، چون یک بار میگفتن کنسل شده، بار دیگه میگفتن نه حتما اینجا برگزار میشه. ممنونم از هر دوی شما، احمد صمدی و مهران عباسیان در نزدیکی بورگنشتوک در حومه زوریخ در سوئیس. همزمان در واشنگتن معاون رئیس جمهوری آمریکا رسما تایید کرده که برنامه موشکی جمهوری اسلامی از دستور مذاکرات کنار گذاشته شده. این موضوع با موجی از انتقادها در کنگره آمریکا روبرو شده. منتقدان میگن هر توافقی با تهران بدون پرداختن به برنامه موشکی و پهپادی و حمایت جمهوری اسلامی از گروه‌های نیابتی ناقصه و اهرم فشار واشنگتن رو تضعیف میکنه. خبرنگارمون مرضی حسینی از کنگره به ما پیوسته. مرضی، آرام آرام حالا که دیگه خود متن رسمی هم منتشر شده، به نظر صدای انتقادها هم داره بالاتر میره. همینطوره، مخصوصا بعد از اینکه آقای ونس رسما اعلام کرد که برنامه موشکی جایی هست که ترامپ عقب نشینی کرده. یعنی نه تنها عقب نشینی کرده، بلکه آمریکا قرار هست مجوز توان موشکی متعارف که اصلا معلوم نیست تعریفش چه هست رو به جمهوری اسلامی بده و این صحبتی است که آقای جیدی ونس کرد. نکته دیگری که بسیار مهم بود در صحبت‌های جیدی ونس این زمانبندی مذاکرات هست. با احتساب زمانی که اعلام شده احتمالاً 26 مرداد آخرین روز این مذاکرات و زمانی هست که باید توافق نهایی حاصل بشه. و نکته آخر و جالب در خصوص متن تفاهمنامه بود. آقای ونس گفتش که اصلا دلیل اینکه طول کشید این تفاهمنامه به خاطر اینکه کنگره خیلی بهش انتقاد میکرد. گفت این بود که جمهوری اسلامی نمیخواست اصلا منتشر بشه تا فردا. گفت ما به جمهوری اسلامی گفتیم که اصطلاحاً ما کشور دموکراتیک هستیم، حتی اگه شما درکی ازش ندارید ما مجبوریم به مردم خودمون پاسخگو باشیم و مردم آمریکا میخوان این متن تفاهمنامه رو ببینن. و میگفت بعد از اونم که قبول کردن کلی طول کشید به خاطر اینکه اونها اصرار میکردن که ادبیات فارسی باشه. میگفت ما باید ترجمهش کنیم به فارسی. آقای ونس میگفت من نمیدونم چرا انقدر اصرار میکردن. خلاصه چند روزی صرف اون موضوع شد. مجموع این صحبت‌ها موجی از واکنش‌ها رو اینجا در کنگره آمریکا به همراه داشته. دموکرات‌ها که اصلا بماند، وارد صحبت دموکرات‌ها نشیم. این که میگن این توافق اگرچه شبیه برجام نیست، چون نگران بودن که شب برجام دو بشه، و میگه این به مراتب بدتر از برجام هست. و سناتور مورفی هم میگه آقای ترامپ که در مورد توتال سرندر صحبت می‌کرد احتمالاً منظورش آمریکا بوده، ماها بعد متوجه شدیم. اما در بین جمهوری‌خواها مخالفت‌ها بسیار هست، با ادبیات بسیار سخیفی از آقای ترامپ انتقاد میکنن. سناتور کسیدی خطاب به آقای سناتور لینزی گراهام، کنایه به لینزی گراهام که اسم ترامپ رو گذاشته بود ریگان پلاس، میگه حالا ریگان پلاس که هیچی، تن ریگان رو در گور لرزوندید با این بدترین توافق تاریختون. میگه قبل از شروع جنگ 13 تا سرباز آمریکایی زنده بودن، تنگه هرمز باز بود، ایران تحت تحریم بود، رفتید چه کردید در منطقه و برگشتید. از اون ور مثلا بقیه سناتورام همینطور، مثلا سناتور کلی به کنایه به آقای ترامپ نوشته که آقای آرت آف دیل، حالا به اصطلاح عامیانه خودمون نوشته چشم بازار رو کور کردی با این توافقت، میخوای بیا برو در مورد آلاسکا هم با روسی‌ها مذاکره کن، بلکه آلاسکا رو هم بدیم به روسی‌ها. و ادبیاتی از این دست که به شدت منتقدانه است. اما اگرچه هستن بعضی جمهوری‌خواهایی که میانه رو گرفتن، مثل سناتور لینزی گراهام که خیلی فوری تغییر موضع داده و حالا دفاع میکنه از این متن تفاهمنامه‌ای که قبلا، یعنی تا یک روز پیش اصرار میکرد بعد از مرز کنگره آمریکا بگذره و ما نباید تصویبش کنیم. حالا میگه حالا اگر وارد کنگره آمریکا نشد هم نشد. ممنونم از تو همکارم مرضی حسینی از کنگره آمریکا.
سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای در واکنش به امضای تفاهمنامه میان آمریکا و جمهوری اسلامی گفته این متن رو در شکل فعلی تایید نمی‌کنه. جب بوش و مارک والاس در بیانیه مشترک گفتن متن تفاهمنامه عمدن مبهمه و باید نه بر اساس حرفا بلکه بر اساس اقدامات واقعی جمهوری اسلامی درباره اون قضاوت کرد. این نهاد همینطور هشدار داده رفع تحریم‌ها، آزادسازی دارایی‌های مسدود شده و پایان محاصره دریایی ایران میتونه اهرم فشار آمریکا رو تضعیف کنه. جیسون براسکی مدیر سیاستگذاری اتحاد علیه ایران هسته‌ای از نیویورک به ما پیوسته. آقای براسکی، مشخصه که دولت آمریکا در این تفاهمنامه که از انصاف نگذریم فعلا قدم اول هست، نشانه‌هایی از بعضی امتیازها منعکس کرده برای ایران. اما آقای ترامپ بارها گفته هدف اصلی او موضوع برنامه هسته‌ای ایران هست. آیا در زمینه هسته‌ای آن چیزی رو که آقای ترامپ ادعا می‌کنه به نظر شما این تفاهمنامه به دست میاره یا نه؟ خب ما در سازمانمون از سیاست کمپین فشار حداکثری پرزیدنت ترامپ خیلی حمایت کردیم، از عملیات بی سابقه چکش نیمه شب و خشم حماسی علیه رژیم ایران حمایت کردیم، اما نمیتونیم از متن این تفاهمنامه حمایت کنیم، برای اینکه به نظر ما آمریکا داره پیشاپیش به ایران امتیاز میده، به جمهوری اسلامی، صرفا برای اینکه قول بده که درباره برنامه هسته‌ای صحبت کنه و این از نظر ما این اون اهرم فشاری نیست که پرزیدنت ترامپ نیاز داره برای اینکه تعهد و امتیاز بگیره از جمهوری اسلامی. میخوام بخشی از صحبت‌های جی ونس معاون رئیس جمهوری آمریکا رو هم بشنویم که در واکنش به انتقادها از تفاهم دو کشور با مقایسه با برجام گفته توافق جدید هیچ گونه غنیسازی اورانیوم رو مجاز نمیدونه و به نابودی ذخایر مواد غنی شده منجر میشه. تفاوت این توافق با توافق برجام، اولا حتی بحث محتوا نیست، بلکه یک چیزی که من پیشتر گفتم، شماره 1 کشورهای ائتلاف خلیج فارس از این توافق خیلی راضی هستن، برای اینکه فکر می‌کنن ایران رو ضعیف میکنه. از برجام متنفر بودن، برای اینکه میگفتن که توافق اوباما، توافق برجام ایران رو قوی تر میکنه و اونها از همه ایران رو بهتر میشناسن. اما دوم، فراموش نکنیم که در سال 2015 ایران یک برنامه هسته‌ای نظامی پیشرفته داشت و ما در آمریکا گفتیم خب شما تا همینجا برنامه خیلی خوبی دارین، ما میایم به شما رشوه میدیم، باج میدیم با پول مالیات دهنده آمریکایی تا دست از این برنامه بردارین. اما الان داریم به ایران میگیم که ما همینجا هم برنامه هسته شما رو نابود کردیم، اما اگر شما به ما قول بدید و یک مسیر قابل راستی آزمایی نشون بدین که این برنامه رو دوباره احیا نکنید، تحریماتون رو کمتر میکنیم یا یه چیز شبیه این. بنابراین این یک تفاوت عمده است. دیگر اینکه توافق اوباما اجازه غنیسازی میداد، توافق ما این اجازه رو نمیده. توافق برجام اجازه میداد که اونها ذخایر غنیسازی شده خودشون رو حفظ کنن. طبق توافق ما این ذخایر غنی شده نابود خواهند شد. توافق اوباما به اونها پول آمریکایی رو میداد، توافق ما هیچ پول آمریکا رو به اونها نمیده. بنابراین تفاوت‌ها فاحش هستند و مهمتر از همه این که این توافق رو ما از موضع قدرت منعقد کردیم و کشورهای خلیج هم ازش راضی هستند. همچنان با جیسون براسکی هستیم. آیا خریدار حرفای جی ونس هستید که میگه این خیلی بهتر از توافق برجام هست و اورانیوم غنی شده ایران طبیعتا نابود خواهد شد؟ اگر به متن این تفاهمنامه نگاه کنید به صورت مشخص نمیگه که ایران هیچ غنیسازی نخواهد داشت. بنابراین اگرچه ما امیدواریم که این صحت داشته باشه و جمهوری اسلامی بپذیره این تفاهمنامه رو و بپذیره که غنیسازی نداشته باشه، این در این سند قید نشده. بنابراین خیلی سخته که بیایم بگیم که ایران پذیرفته غنیسازی صفر رو وقتی که در متن سند این مندرج نیست و حالا اگه بخوایم تحریم‌های رژیم رو کم کنیم در واقع انگیزه‌ای براشون نمیذاره که این غنیسازی صفر رو بپذیریم. من از این خوشحال شدم که آقای معاون رئیس جمهور به غنیسازی صفر اشاره کرده، ولی اینو باید در متن ببینیم و الان در متن نیست در حال حاضر. ولی خب این هم میگن که متن نهایی نیست، این تازه قدم اول هست تا مذاکرات شروع بشه. قرار فردا در حومه زوریخ اولین جلسه چانه‌زنی ها شروع بشه. آیا امیدوار نیستید که در اون توافق بزرگتر
این موضوعات بررسی خواهند شد؟ خب من هم این توقع رو دارم، این انتظار رو دارم که دولت ترامپ چنین تلاشی رو خواهد کرد که به این مسائل در توافق نهایی پرداخته بشه. اما مسئله اینه که الان آمریکا داره تحلیل میبره اهرم‌های فشار خودش رو که باید روی جمهوری اسلامی حفظ میکرد تا به اون توافق برسه و این ضعف ماست. اگر گزینه نظامی جواب میداد خب طبیعتا شاید به اینجا نمی رسیدیم. به نظرتون کجای کار رو دولت آقای ترامپ اشتباه رفت، اگر اشتباه رفت که الان مجبور شدن به چنین تفاهم نامه‌ای با تهران تن بدن؟ من فکر میکنم که گزینه نظامی جواب داد، برای اینکه برای اولین بار در چندین دهه جمهوری اسلامی مشغول غنیسازی نیست. بنابراین آمریکا از نظر نظامی بیش از هر رئیس جمهوری از سال 1979 به این سو از طریق دیپلماتیک، آمریکا از طریق نظامی این بار دستاورد داشت. جمهوری اسلامی الان غنیسازی نداره و این دستاورد بزرگی است برای این دولت. بنابراین گزینه نظامی جواب داد، اما این توافقی که نتیجه اون هست از این عملیات اخیر تضعیف میکنه استاندارد غنیسازی صفر رو که پرزیدنت ترامپ برای ایران مقرر کرده، به این دلیل که در واقع انگیزه رو از ایران میگیره که اون قضیه رو بپذیره. وقتی که ما به ایران میگیم که میخوایم تحریم‌های شما رو بهشون تخفیف بدیم و کمشون کنیم. ممنونم از شما. جیسون برادسکی، مدیر سیاستگذاری اتحاد علیه ایران هسته‌ای از نیویورک با ما. با ادامه هشدارهای کاخ سفید به جمهوری اسلامی، پیت هگست وزیر جنگ آمریکا میگه امضای یادداشت تفاهم به معنی پایان گزینه نظامی نیست. او گفته اگر تهران به تعهداتش عمل نکنه، آمریکا آماده است محاصره دریایی همه جانبه رو دوباره برقرار کنه و اقدامات نظامی رو از سر بگیره. خبرنگارمون اردوان روزبه از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. اردوان، می‌بینیم که سنتکام رسما میگه که محاصره دریایی بنادر ایران رو کنار گذاشته، ولی همچنان جنگ افزارهای آمریکا، کشتی‌های نظامیشون کم و بیش در همون اطراف ایران مستقرن. صحبت‌های آقای هگست در واقع به این بخش از ماجرا ارجاع میده، به بخش نظامی ایالات متحده آمریکا که روی زمین چه اتفاقی داره میفته. در واقع باید بگیم روی دریا داره چه اتفاقی میفته. محاصره شکسته شده، اما نیروهای آمریکایی از منطقه خارج نخواهند شد. بسیاری پس از بحث توافق 14 ماده‌ای بر این باور بودن که نیروهای آمریکایی از منطقه هم خارج خواهند شد، اما آقای هگست داره میگه که این نیروها از منطقه خارج نمیشن، نظارت کامل دارن بر آنچه که اتفاق میفته و اگر دوباره موقعیتی پیش بیاد که جمهوری اسلامی میخواد ناقض اون چیزی باشه که متحد میشه، این نیروها در منطقه عمل خواهند کرد. اون در بخش دیگر صحبتاش اشاره به مسئله نقش جریان نظامی آمریکا در منطقه کرده و گفته که اون توان نظامی که آمریکا در این در واقع در این خشم حماسی به کار برده باعث این شده که جمهوری اسلامی پای میز مذاکره بیاد. در نهایت بخش دیگر از صحبتشون داره هم میگه که به هر صورت گزینه نظامی روی میز باقی خواهد موند و آمریکا آماده هر نوع عملیاتی هستش که بخواد در صورتی که جمهوری اسلامی قدمی رو کج برداره وارد جریان بشه. اما اجازه بدید اشاره کلی در ظرف این چند ساعت بکنم که مقامات آمریکایی چه صحبت‌های دیگه‌ای داشتن. جی ونس با اشاره به اینکه رسما دوره 60 روزه‌ای که توافق شده آغاز شده پس از امضایی که این توافقنامه انجام شده، اعلام کرده که مسئولیت و مدیریت نظارت بر اون اجرای کردن توافق رو به عهده خواهد داشت. اما اگرهای مطرح بود که آیا آقای ونس خواهد رفت به سوئیس یا نه، ولی به نظر میسه آقای ونس قرار هستش که در سوئیس هم حاضر بشه. ونس در بخش دیگر از صحبتاش گفته که با به عهده گرفتن مسئولیت تیم مذاکره کننده تمام مفاد اجرایی این توافق رو بررسی میکنه. در نهایت آقای ونس داره میگه که هدف نهایی کنترل تسلیحات نظامی جمهوری اسلامی هستش
پایان حضور گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی هستش و محدود کردن فعالیت‌های موشکی این رژیم. فراموش نکنید که دیروز آقای ترامپ البته در صحبتش اشاره کرده بود که به هر حال جمهوری اسلامی مثل بعضی از کشورها، مثل خیلی از کشورهای دیگه هم میتونه سلاح نظامی داشته باشه. در مورد بحث فعالیت‌های هسته‌ای آقای ونس بار دیگه حرف آقای ترامپ رو تکرار کرد و گفتش که چیزی از فعالیت هسته‌ای جمهوری اسلامی باقی نمونده. همچنین گفته که بنا به نقل از آقای ترامپ میگه که جمهوری اسلامی هیچ وقت به سلاح هسته‌ای دست پیدا نخواهد کرد و همچنین آقای ونس تاکید کرده که حمل و نقل دریایی در تنگه هرمز ادامه پیدا خواهد کرد و عملاً جمهوری اسلامی اجازه گرفتن هیچ نوع پولی رو از کسی نخواهد داشت. همچنین نکته دیگری که اشاره کرد آقای ونس در ارتباط با مسئله حزب الله لبنان هستش. ونس گفته که دولت لبنان باید کنترل مناطق جنوبی این کشور رو دست بگیره و نه حزب الله. این برمیگرده به اون چالش و اون تنش بزرگی که الان بین اسرائیل و آمریکا در ارتباط با مسئله جنگ لبنان هم مطرح هستش. آقای ونس بخش دیگر از صحبتاش باز هم گوشه از صحبتش رو به سمت اسرائیل بود و تاکید کرد که اسرائیل باید به روند صلحی که داره انجام میشه احترام بذاره و اون رو رعایت بکنه. همچنین مسئله این هستش که در حال حاضر بسیاری از منتقدین در اسرائیل بر این باور هستند که موازی که دولت اسرائیل لازم داره در این توافق لحاظ نشده. اون بحث 300 میلیارد دلاری که الان یکی از جنجالی ترین بحث هستش، آقای ونس بار دیگه تاکید کرده دولت آمریکا هیچ نوع پولی رو نمیده و این کاملا نکته جعلی هستش. اما اجازه بدید خیلی کوتاه به موازی طرف ایرانی هم بپردازم. قبل از ورود به این بحث بگم که مجتبی خامنه‌ای پیام کتبی رو داد و تاکید کرده که نظرش این نبوده ولی اعتماد کرده به پزشکیان و البته مسعود پزشکیان گفته که این اتفاق بر اساس احترام متقابلی پیش آمده، یعنی در واقع اون چیزی که هم آمریکایی‌ها هم ایرانی‌ها بهش پایبند بودن و تاکید کرده صلح، استقلال و همکاری یکی از اصول مهمه. معاون پزشکیان هم در ارتباط با تنگه هرمز تاکید کرده، گفته این جنگ 39 روزه اولین باری بوده که اونها به عنوان سلاح از تنگه هرمز استفاده کردن. اون به نوعی تلبیه باز هم یه تهدید کرده، گفته اگه یه بار بستیم میتونیم دفعه بعدم ببندیم. در نهایت عباس عراقچی هم گفته در گفتگو با خبرگزاری فرانسوی تاکید کرده که همه توافق‌ها شامل مسائل مرتبط با لبنان هم خواهد شد. ممنونم از تو. اردوان روزبه، خبرنگارمون از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، هم به ما پیوسته و همینطور بله. آقای رجبی، اینو میخواستم ازتون بپرسم که این به نظر تازه شروع کار میاد، اینطور نیست؟ برای اینکه تفاهمنامه اولیه است و طبیعیه که طرف آمریکایی، اسرائیلی هم زیر فشار طبیعتاً میخوان که ایران یه تغییر رفتار معنادار انجام بده. آیا به نظرتون چنین ظرفیتی در ایران وجود داره، به خصوص بعد از این حرفای منتسب به خامنه‌ای که واقعا چه منطقه‌ای چه در سطح بین‌المللی پوست اندازی بکنه که طرفای غربی به خصوص آمریکا رو راضی بکنه؟ درود بی‌کران خدمت شما جناب فرداد عزیز، مردم ایران. حالا من تحلیلمو میگم دیگه، نظر من شاید یه مقداری فرق کنه. من نظرم، تحلیل من اینه که دو طرف نیاز دارن که الان از همدیگه گول بخورن، یعنی که دو طرف میخوان هم فریب بدن. نه آمریکا این توافق رو میخواد، نه جمهوری اسلامی این توافق میخواد، اما دو طرف ملاحظاتی دارن. ملاحظات چیه؟ واقع نگر باشیم. آمریکا واقعا فکر نمی‌کرد که تنگه هرمز اینجور مشکلی رو درست بکنه، شاید براش به یک برنامه‌ریزی بزرگتر نیاز داشت. شاید کشورهای منطقه فکر نمی‌کردن که جمهوری اسلامی به دست بزنه به همچین دیوانگی، اما جمهوری اسلامی هم فکر نمی‌کرد که زیرساخت‌های کشور وارد این معادله بشه، فکر نمی‌کرد که خیلی راحت محاصرش بکنن. پس الان چه اتفاقی میفته؟ ببینید خیلی ها میگن که در اتفاق ونزوئلا تو ایران میفته. نه، ونزوئلا با همه اتفاقاتی که بود 9 تا کشور موشک نزده بود. ونزوئلا نیامده بود بگه من یه جای دیگر رو میخوام نابود بکنم. همه اینا رو که بذاریم کنار هم، کسی که یه بار خیانت میکنه دوباره هم انجام میده. یعنی کسی که الان این گروهی که سر کارن، این افراد، حالا مجتبی خامنه‌ای هم اینجا میخواد از زیر بار مسئولیت بره کنار، اما اینایی که سر کارن کسایی هستن که خب
به خیلی‌ها، به همسایگانش، حتی به کسانی که بوده موشک زدن. حالا اون قسمت که اون مردم ایران چجوری برخورد کردن و اون حمام خون کار ندارم، به دیگران ره. یا همه میدونن که این جمهوری اسلامی، این توافق یعنی که جمهوری اسلامی زنده بمونه، خودش رو بازسازی بکنه و دوباره برای همه مشکل ساز بشه. اما منم جمهوری اسلامی نمیتونه ادامه بده. پس نظر من اینطوری فکر میکنم که الان اینها نیاز دارن که یک تنفسی بگیرن و میخوان که خود همدیگر رو فریب بدن. اما کی پیروز میشه اینجا؟ اونی که خیلی شناخت بهتری داشته باشه، خودش رو آماده تر بکنه. اما اینی که پوست اندازی میشه، بله شاید پوست اندازی بشه، اما نه با این افرادی که هستن. این افراد احتمالاً در صف مرگن تا در صف قدرت. این یک بحثیه که ببینید خیلی مسئله. شما اگه میبینید بنس میگه خب نموشک داشته باشه، خب اون هم بنس هم این رو درک میکنه که بله کشورها باید حق دفاع داشته باشن، ولی نه اینی که مثلا به فرودگاه و هر جایی که دستشون میرسه موشک بزنن. همه اینها درسته شاید در رسانه اینها رو گفته میشه، شاید هم به خاطر این که صحنه آرایی بشه، اما تو واقعیت چیزیه که اگر این اتفاق بیفته، این فضای، این خطر جمهوری اسلامی نه اینی که برطرف نمیشه، بیشتر میمونه. پس این افرادی که هستن، اون رژیم چنجی که شاید حتی یک بویی از مثلا ونزوئلا برده باشه، یک بویی از سوریه برده باشه، تو این مقطع من فکر نمی‌کنم اتفاق بیفته. این دیپلماسی هم اولین بار نیستش که ما داریم میبینیم. اتفاقا دیپلماسی شکست خورد که به جنگ انجامید، چه در جنگ 12 روزه چه در این جنگ دوم. آیا فکر میکنید که این بار سوم هم این دیپلماسی محکوم به شکسته و دیر یا زود دوباره دو طرف وارد جبهه نظامی خواهند شد؟ ببینید دیپلماسی یک معنای مشخصی داره، یک هدفی وجود داره که یک خطوط قرمزی وجود داره. دیپلماسی‌های قبلی با گزاره‌های قبلی بود، با جمهوری اسلامی بود که فقط موضوع هسته‌ای بود. الان گزاره‌های جدیدی به وجود اومده. هر نوع دیپلماسی، حالا این بحث این پولی که سرمایه‌گذاری بکنن اینها، شاید این هم درست باشه، سر ایران جدید این اتفاق بیفته، اما دیپلماسی با کسی که مثلا در لحظه تغییر رویه میده، به نزدیکترین شریک خودش هم خیانت میکنه، موشک میزنه، این دیپلماسی یک جور دیپلماسی خشن میشه. پس این دیپلماسی شاید یک مرحله‌ای باشه از این انجام. حالا یک وقتی هم میتونه اون اتفاقات با یک توافقی پیش بیاد، این نفرات برن کنار، حتما هم لزوما معناش جنگ نیست. اما من اعتقاد دارم این افرادی که سر و کارن، این افرادی که قدرت دارن، حالا قالیباف که چهره بیرونیه تا اون افرادی که در تونل ها هستن، این افرادی که کسی بهشون اعتماد نمیکنه که بخواهن باهاشون توافقی اجرا بکنن، پولی رو یا مستقیم یا غیر مستقیم بهشون بدن، یا بخواهن فضایی رو بهشون بدن که خودشون رو بازسازی بکنن. حالا اگر اسرائیل فقط اون دیپلماسی بود که نگرانی هایی داشت، الان نه فقط کشورهای منطقه، همه کشورهای جهان الان نگرانن. بالاخره جمهوری اسلامی دست به میشه گفت باجگیری از خیلی زد. پس این دیپلماسی حتما هم معناش نمیتونه این باشه که جنگ اتفاق بیفته، میتونه تو همین دیپلماسی اتفاقی بیفته که تغییر باشه. اما لزومه این توافقنامه اگر بگوییم میخواهد اجرا بشود، ولی اینی که اجرا بشود اینه که این افرادی که سر کارن نباشن، حالا یا با یک توافقی یا با یک معادله. اما چیزی که الان مشخصه اینه که ما چیزهایی رو که در این یکی دو ماه باش شاهد خواهیم بود خیلی خیلی بی‌رحم‌تر از اون چیزی که تو این کاغذها نوشته شد. آقای رجبی، تا شما رو دارم میخوام اینم ازتون بپرسم، این واکنش منتسب به مجتبی خامنه‌ای رو چطور میبینید؟ به قول انگلیسی زبان‌ها انگار پزشکیان رو داره میندازه زیر اتوبوس. چرا؟ من استدلالم این بود آقای فرداد از روزهای اول جنگ که مجتبی خامنه‌ای یکی از دلایل اینکه پیداش نمیشه اینه که میخواهد یک جوری خاکبازی بکنه که دستش خاکی نشه، به یه شکلی که خود مسئولیت رو از خودش بزنه کنار، این افراد تندرو هم داشته باشه. برعکس اتفاقا اون کسی که الان وقت نیاز داشت تا از اونجا بیاد بیرون یک کاری انجام بده،
مجتبی خامنه‌ای بوده. من فکر میکنم حتی این نامه منتسب به مجتبی خامنه‌ای هم با هماهنگی پزشکیان، شده کوچک بگم، پزشکیان خودش رو گذاشته وسط، گفته که آقا حالا هر چیه بندازید گردن من دیگه. اون پزشکیان هم یک جوری گردنگیر جمهوری اسلامی شده. برای همین اینی که میده، یکیش میخواد قالیباف رو حمایت بکنه که قالیباف انقدر بهش حمله نشه، بالاخره حملات تندی داره میشه. هم اینه که یک مقداری بعداً بتونه مسیر اصلاح طلبها رو که از توی پزشکیان دوباره دارن شاید سفارایی میکنن یه شکلایی مسدود کنه. میبینید که هیچ طیفی، هیچ چهره‌ای در این فضای عجیب فعلی جمهوری اسلامی بتونه قدرت رو قبضه بکنه و دیگران رو کنار بزنه؟ من احتمال یک ائتلاف میدم آقای فرداد. مجتبی خامنه‌ای خیلی ها را اذیت کرده در دوره قدرتش، در دوره‌ای که قدرت داشت در کنار پدرش. خب میدونید در این 3 سال اخیر قدرت دست اون بوده و خیلی ها نگران اینن که مجتبی خامنه‌ای تثبیت کنه خودش رو. همین الانش زمزمه هایی میاد. من احتمال این رو واقعا میدم که ترامپ به راهنما به چپ بزنه و به راست بپیچه. احتمال این رو میدم که یک ائتلافی شکل بگیره و اینها رو کنار بزنن. برای همین بود گفتم که شاید این توافقنامه اجرا بشود، ولی نه با این افراد و نه حتی جنگ، در یک مدل دیگه. ممکنه خود جمهوری اسلامی در داخل، حالا به هر حال کمتر در مورد مردم الان صحبت میشه، ولی فراموش نکنیم در آستانه این جنگ یکی از بزرگترین کشتارها صورت گرفت. بسیاری از مردم طبیعتاً خواستار براندازی این حکومت هستند. آیا فکر میکنید ممکنه فضای اجتماعی رو کمی باز بکنن، کمان که الان هم نمونه های بیرونیش رو داریم میبینیم، از مدارا کردن با کم حجاب ها یا بی حجاب ها تا موسیقی تا موارد دیگر، و فقط در زمینه سیاسی فضا رو تنگتر بکنه ولی از نظر اجتماعی کمی بازتر، چیزی مثلا مثل سوریه دوران بشار اسد؟ این افراد اینجوری بزرگ شدن، این افرادی که سر کار اینجوری بزرگ شدن، اینا اداش هم بخوان در بیارن نمیتونن. با این که بحثای پیش میاد که مجتبی خامنه‌ای بیاد بیرون میخواد عفو عمومی بده، چیکار کنه اینا، اما اینها با این طرز تفکر بزرگ شدن. اینها این توی گوشت و استخونشونه که نگرانن که هر طیفی از این جمهوری اسلامی سر کار باشه، نگران اینه که مردم برش بشورونن. پس اینی که شما حجاب و اینها رو میبینید، اینها واقعا مسئله شرعیش براش مهم نیست، این رو میشه ابزاری برای کنترل میکنه. پس هر طیفی که سر کار بیاد، ولو اینی که در روز اول دوم سوم بخواد یه فضایی بده، از مردم ایران نگران میشه، میگه این اگه ذره بهشون فضا بدیم شاید به ما بشورونن. برای همین پس میره سراغ ابزارهایی که این مردم رو کنترل بکنه، مردم رو توی دستش بذاره، فشار بیاره. یکی ابزاراش حجابه، یکیش اقتصادی، یکیش و مسئله های دیگه. پس من فکر میکنم این افرادی که سر کار هستن بعیده که حتی بخواهند که شکل این رو نشون بدن مگر در مواقع احساسی. ممنونم از شما. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی با ما. رئیس جمهوری آمریکا در پیامی تازه گفته آمریکا به صلح متعهده و از همه طرف‌ها در خاورمیانه خواسته اجازه بدن مذاکرات ادامه پیدا کنه. دونالد ترامپ گفته انتظار داره آتش‌بس کامل در همه جبهه‌ها از جمله حزب الله و اسرائیل برقرار بشه. همزمان کانال 12 اسرائیل گزارش داده بنیامین نتانیاهو در پیامی به ترامپ گفته اسرائیل تا زمانی که ملاحظات امنیتی ایجاب کنه از نوار امنیتی در جنوب لبنان خارج نمیشه. CNN هم گزارش داده نتانیاهو تلاش میکنه بر توافق نهایی با جمهوری اسلامی اثر بذاره و برای فشار بر ترامپ از چهره‌های راستگرا و سناتورهای همسو کمک بگیره. جاناتان هارونوف، سخنگوی بین‌المللی اسرائیل در سازمان ملل متحد از نیویورک به ما پیوسته. آقای هارونوف، تقریبا به صورت عیان اگر نه رسمی اسرائیلی‌ها دارن ناخرسندیشون رو از این تفاهم‌نامه اولیه بین ایران و آمریکا نشان میدن. اگر واقعا این به نتیجه برسه و ایران و آمریکا توافقی بر اساس این تفاهم‌نامه امضا بکنن، آیا اون اهدافی رو که به نظرتون آقای نتانیاهو به دنبالش بود این توافق به دست میاره یا نه؟
خیلی متشکرم فرداد از دعوت شما. فکر کنم اولین چیزی که خیلی مهمه اینه که روشن کنیم که این یک توافق نیست، این فقط یک تفاهمنامه است که بر مبناش پروسه 60 روزه رو شروع کنن برای اینکه برسن به یک توافقی. ما از این خرسند هستیم که پرزیدنت ترامپ اصرار کرده، چندین بار تاکید و تکرار کرده که ایران نباید به هیچ وجه به سلاح هسته‌ای برسه، چه تولید چه خریداری اون. برای اینکه می‌بینیم که بدون سلاح هسته‌ای چه کار میتونن بکنن، طبیعتاً تصورش خیلی دشواره که با سلاح هسته‌ای چه خواهند کرد. اما از سوی دیگر نگران کننده است که به نظر میرسه جمهوری اسلامی همچنان میخواد آینده لبنان رو دیکته کنه. اسرائیل طبیعتاً مشکلی با مردم لبنان نداره. در واقع چندین قطعنامه شورای امنیت جایی که من کار میکنم تصویب شده با هدف ممانعت از هر گونه جنگ بین اسرائیل و لبنان و این حزب الله که مانع اصلی این قضیه بوده. چیزی که میبینیم اینه که جمهوری اسلامی تلاش میکنه حاکمیت لبنان رو مخدوش کنه، نابود کنه و از این طریق اسرائیل رو تهدید کنه. خب بنابراین اسرائیل همواره هر کاری که لازم باشه خواهد کرد برای اینکه از خاک خودش و مردم خودش دفاع کنه. آقای نتانیاهو به نظر خیلی خویشتن‌داری کرده در این روزها، اما به کرات رئیس جمهوری آمریکا حرفای تندی علیه او زده، از اینکه ما متحد بزرگمون ها متحد کوچکن، از اینکه آقای نتانیاهو اقدامات بیفکری بعضی اوقات انجام میده، از اینکه وضعیت لبنان رو شاید به دست سوریه بسپارن خیلی بهتر باشه تا اسرائیل، از اینکه میگه آقای نتانیاهو برای کشتن یه آدم از حزب الله یک ساختمان رو در لبنان نابود میکنه. چقدر نگران هستید که روابط اسرائیل و آمریکا که به نظر میرسه در شروع جنگ با ایران در اوجش بود، یک اتحاد بسیار پررنگ نه فقط سیاسی بلکه نظامی، الان دچار خدشه شده بعد از وضعیت در ایران؟ نه به هیچ وجه. شما به همین تاریخ اخیر هم نگاه کنید، ببینید که تا چه اندازه همکاری و تبادل اطلاعات بین اسرائیل و آمریکا بوده. در جنگ 12 روزه در ژوئن پارسال، عملیات فوریه‌ای که رهبر جمهوری اسلامی رو کشت، یک رابطه ممتد و مستمری وجود داشته، ولی خب مثل هر گونه شراکت دیگری گاهی اختلاف نظر در اون هست. اما چیزی که در رسانه‌ها می‌بینیم اینه که این ادعاها زیاد مطرح میشه که این ائتلاف دچار تشتت شده. البته که اختلاف نظرهایی هست بین دو رهبر در رویکرد خودشون، اما اساساً من فکر میکنم که این توافق به صورت مطلق هست که جمهوری اسلامی نمیتونه و نباید هرگز دستش به یک سلاح هسته‌ای برسه و از این بابت هیچ اختلاف نظری نیست. اغلب می‌بینیم که رسانه‌ها شاید تا حدی این تنش‌ها رو پررنگ می‌کنن و بعد هر وقت که این کارو کردن بعدش شاهد بودیم که آمریکا و اسرائیل شراکت خیلی قوی از خودشون نشون دادن. زیر 30-40 ثانیه اگر بگید، آیا فکر می‌کنید جنگ به پایان رسیده یا این یک توقف و دوباره شروع خواهد شد؟ متاسفانه من خب تجربه من نشون میده رابطه‌ای که با ایرانی‌ها در دیاسپورا دارم، تا زمانی که جمهوری اسلامی برقرار باشه و حاکم باشه و رعب و وحشت افکنی کنه در ایران و مردم ایران رو بهشون لطمه بزنه، احتمالاً ما شاهد توقف در مخاصمات هستیم الان. ولی تا زمانی که جمهوری اسلامی برقراره و میخواد که اسرائیل رو نابود کنه و تهدید استراتژیک علیه منطقه باشه، متاسفانه برقراری جنگ رو دوباره شاهد خواهیم بود. البته این چیزی نیست که اسرائیل میخواد. اسرائیل یک کشور صلح طلب هست، اما مثل هر کشور دیگری میخواد که از خودش دفاع کنه. ممنونم از شما جاناتان هارونوف، سخنگوی